أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. را پیش رو، سین پیش سو، لام پیش لو، اصول صاد پیش سو، حا پیش حو، فا پیش فو، صحوف، سا پیش سو، لام پیش لو، سا پیش سو، ثلث، سین پیش سو، دال پیش دو، سین پیش سو، سدوس، حا پیش حو، را پیش رو، میم پیش مو، حروم، را پیش رو، با پیش بو، عین پیش عو، ربوع، حا زبر حا، میم زیر می، دال زبر دا، حمیدہ، خا زبر خا، وا زیر طی، فا زبر فا، خاطیفہ، میم زبر ما، لام زیر لی، کاف زیر کی، مالی کی، تا زبر تا، زا زیر دی، دال زیر دی، تازیدی، تا زبر تا، جیم زیر جی، دال پیش دو، تاجیدو، یا زبر جا، لام زیر لی، جیم پیش جو، یالی جو، قاف پیش قو، تا زیر تی، لام زبر لا، قوتیلا، سین پیش سو، حمزہ زیری، لام زبر لا، سوئیلا، قاف پیش قو، را زیری، حمزہ زبر آ، قوری، آف پیش قو، را زیری، حمزہ زبر آ، قوری آ، قاف زبر قا، میم زبر ما، را زیری، قاماری، قا، کاف زیر کی، با زبر با، را پیش رو، کیبارو، حا پیش حو، شین زیر شی، را زبر را، حوشیرا، حمزہ زبر آ، حا زبر حا، دال دو زبر دن، احدن، میم زبر ما، را زبر را، ضاد دو زبر دن، مرادن، عین زبر ع، میم زبر ما، لام دو زبر لن، عمالن، تا پیش ہو، دال دو زبر دن، ہودن، تا پیش قو، یو دو زبر دن، قوین، قاف پیش قو، را دو زبر ان، قورن، میم زبر ما، سین زبر سا، دال دو زیر دن، ماسادن، تا زبر فا، میم زبر ما، میم دو زیر نن، سامانن، سین زبر سا، خا زبر خا، وا دو زیر تین، سخاتن، وا پیزو، لام زبر لا، لام دو زیر لن، غلالن، فا زیر فی، حمزہ زبر آ، تا دو زیر تن، فیئتن، عین پیش عو، میم پیش مو، قاف دو زیر قن، عنوقن، نون زبر نا، فا زبر فا، را دو پیش رن، نافارن، صاد زبر صا، میم زبر ما، دال دو پیش دن، صامدن، غین زبر آ، ضاد زبر دا، با دو پیش بن، غادابن، لام زبر لا، عین زیر عی، با دو پیش بن، لاعبن، حمزہ پیش او، زال پیش زو، دن دو پیش نن، اوزونن، کاف پیش کو، تا پیش تو، با دو پیش بن، کتب، دال زبر دا، را زبر آ، جیم زبر جا، داراجا، تا دو زبر تن، داراجاتن، قاف زیر قی، را زبر آ، دال زبر دا، قیرادا، تا دو زبر تن، قیراداتن، عین زبر ع، عین زبر ع،
لام زبر لا قاف زبر قا علاقة تا دو زیر تین علاقات سین زبر سا را سین زبر سا فا زبر فا را زبر را تا دو زیر تین سفارات شین زبر شا جیم زبر جا شا جا را زبر را شجارا تا دو پشتن شجارات قاف زبر قا تا زبر تا قاتا را زبر را قاتارا تا دو پشتن قاتارات صدق الله العظيم.